3 دعا را خدا قبول میکنه و شک در اجابتش نیست. چند دعا است؟ 3 تا دعا. دعای مسافر، مسافرانی که در ایران و ترکیه هستند آواز مرا میشنوند. ای جوانان عزیز، ای برادران گرامی، آواز مرا میشنوین. اگر میشنوین برایتان میگویم شما مسافرین. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماید الله دعای مسافر را رد نمی کند. دعای مسافر مثل تیر است که در دست میرگن است، او دیگر نشانش خطا نمیشه، مستقیما میرود، الله او را قبول میکنه به شرطی که مسافر نماز بخوانه. جوانان هستند که در سفر در ایران و ترکیه تمام شب به قمار میگذرانند، تمام شب به زنا میگذرانند، تمام شب به معصیت میگذرانند. اگر جوان مسافری که در کشورهای خارجی خدا را پرستش کنه، اونجا نماز بخوانه، برکت پیدا میکنه و دعایش هم الله قبول میکنه. دوم دعای پدر و مادر، دعای پدر و مادر.